الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله واللعن الدائم على أعدائهم أعداء الله. از جمله مسائل مبتلا به شتیانه که گندهان اتس بیان بس نکاح زرسنه عقد زرسنه دی مهریه مشخص دو کچین ضروریین و انتی دی یول کنیانو رسم دوک یک پنیک به عنوان کمیت هل یعنی الچار بیوت پی پنیک ده پنیو گندهان اتس تفصیلا بیان بس دیو یکی از عناوین تحت جوکس با ضروری ولی رسوگا پنلن میانچه من دی کمیت هل پو دلچار بیوت پی پنیو زنگت یا مهریان چوک مهریا و حاضر غایب چو سدیو لن یا نه شرط ضمن عقدیان چوک زس یا شیر بهایان چوک یا نه اتی رضایت به شرطین اتاوس اده بسال زرت کردیو تک پنه کیون نه از کنانی بمو تنگ میاد پاچیات راضیات دیونا چوکچه دی مورد عنوانش بیان و نچکچیان چوکچه دو تفصیلات گنده بیان بس و دونا یان مسئله مبتلا به چک که نتیجه نیوپا هرسنه ده نیوپا هرسنه پنه کتولنی دو یا نه چیزرت اصطلاح کن گتوک چیزرت کل جوکس میانو عرفیانوک یا فینبر فینت زرنچیک اده برگیک جخسنه اده نیوپان پوتی میتانگ چه پنیگ لنمت با یا نه تو پیار چی تانگت ها چیزر با دو کنن اصطلاح چیود ده یا ده بومون سیتیشی که پنیگ لنیندوک ده سیتیش بی که ده پنیگ لنمت با ده بومون میتانگ چه بخمو میتانگ چه یا نه ده ڈرائیورونیس ها ڈرائیورونیس لام اشهد سنا بنزین و پترول سرسو آیا دی پنیون لن منگانه تمت کسل بیونگ دیونان اده کمیت هل پونه اده چر به پنی نتوخله انوان چند جوکس بروش یکی از عناوین شرعی جوکس بروشه احل الله البیع بیع خداس حلال بسید دی پنه ندر طرف میسی شتیانونه انتقال شه بیع زوستی که انتقال شچین اما حرام دنده چلو دی ربایی مسئله چین حرامین رشوه حرامین شرعا انتقال چچه من بیع سوخشیان یعنی مزاربه زرشین یا مساقات زرشین یعنی مزارعه زرشین دی سوخش انوان چند جوکس پروش مؤمنین کن و الا دی سوگا پنلن ما شرعا اشکالیو نگاه تستن دی نیوپا سونسن دی پنن چیان چوگت یک عنوان چیان چوک ده عنوان پو هدیه دوسته که چند اشکال مت فرض به عنوان هدیه یا صله به عنوان هبه بسیطان دیا هبه دندشی این مجانی این دیگه نچیگه هبه بنا اکن چی شکلن چمن معوضه نخوران چیک یا هبه انو چوک پرگو شاده پنیون یا هدیه عنوان چند چوک نا شرعا ینچه اما بعض اوقاتی شندوک انسان مجبور شندوک اده پنیتان کن پو مجبور با ینچه من کچیک من اجان اچاد نا یا ینگوی گچاد ده اجان پیکنا یا النوس با حلپا یود کراشیس پا یود دونه کنه پنیگ لنه ده دون ده پنیتان کن کن راضی یود نینچین و الا راضی کتو مدن خواه مجبور بدن کتو شرعا دیول نچی یود اشکال یود خو راضی یود ده پنیتان ما یود پیکا اما ده پنیتان سنه به عنوان چی تون؟ هدیه تون به عنوان هبه تون چند اشکال مد چون چک عروسی و قدین شادی و قدین خوشحالی بن نرک اما دی شادیون غنه یدس باید دی اسلامی حدود نه مقرراتی تحت دوکس دی شادین باس اسلام یعنی خوشحالی و شادی و تدکن ارگامو مبزرمت بزری تدکن ارگامو ارگامی تمیگه تدکن ارگامو باس اما دی حدود شرعی یعنی دوکس دی تدکن ارگامون ملکم یعنی تذکر شکل دیو مهم دو که دیو
که اینگتی بخستون تانده واقعا دیو تذکر شهر باشدوک بعض اوقات بخستون کنی خرج یانوک خرج یک بد زنی میگنه لیگی اسراف دوک حد اسرافی کلی بندوک ها ان المبذرین کانو تقریبا اخوان شیاطین زریات لیگی مذمت بسیت دی اسراف مسلم حرمت شرعین گناه کبیرشی تنونه این دی اسراف چانا دارن اتس واقعا اتی ده بخستون کنین ولتوس سپاکسنا ملسک هچه من چوغنی شورک دیوهان شرعاً مذموم الجنس و عقل کرسن مذمت بچین دیولا واقعا تو اگه زنی میگنه شام چیک رگون زن چیک تانتر گسوگ انسان لا که دی خرجون گنگ ما بعض اوقات دی مرحله پیک لبچه که انسان غریب غربا که تو اینه ده غریب غربان لا دیانه یولیانو رسم و رواشی سونسیوت تشریفات چی سونسیوت اگر کوسان متان نکاتو یلپی زرچایونگید دی باهنان بسنه سکت سونچا آیا دیو غنه یاری دیو سنگمان دیولا پسند بیتا دیو رضایت یوتا من خود عقل کرد دیون لمزمت بچین مؤمنین کن یعنی تانا بنده طرف نصیحت که دیون غتانا دنده کتومت هم شرعاً هم عقلاً واقعاً دیکنه دیوت اسپاکسنا شانا دیون سکول نگاه ما پلاشیان تانا چی جام بین کرشه کرنه یا شیشان جاکچین یا من واجب پتریون سبحانستان چی فایده دیون واقعاً دی بعض اوقات درسته بعض مؤمنین لغچب زیاد ناده فقرا کن لغینت نظر جوک ها دیون لا غنه یاران چونچک پنیک چانا غنه یار دی حساب خرچه بان اسپاکسنا کچیک تنگ منا هسکیا آن لنگ کونگا سکونت نفس یون چمن کونگا اطمینان قلب میون چه کونگا دندشه چه درد دل یون چه واقعا غنه یاری مولا پس ینچه یوت پین غنه یاری مولا پلا الا و ان امامکم قد اکتفا من دنیاه بتمرایه و من طعمه بقرصیه غنه یاری مولا پس ده زمان پیانوک ها 1400 سال پہلے غنی یارانگا یک پیغام و مسیح شیطان غتان شیعیان کن لا علا آگادو لیگ شیعیان کن چنتی امام پوز کری دنیا پیشیتیان لوگ نا چھت پا ان میت پی لباس میں سکا اکتفا بسد تمر ضربت لباس کوہنا ومن دنیا ہو بی قرصی دنیا پوچیوت شنت ان میت پی سوی دران بعض روایت یہاں سے دی تفصیل کن زرنا ینتا واقعا پانچد حضرت پیغمبر در کی چک پمیان ما پسمی که چاقنیت سوزد حضرت پیغمبر چی از حضرت پیغمبر ینچمت پن امیر المؤمنین پیغمبر ینچه یت پن دی سنا بیامان گام سری که تبدیل با ینچه یت پن اما دی فقراء جامعه لحاج جس امیر المؤمنین است امیر المؤمنین پیغمبر ایش و نوش و بس زندگی بس پن نکاتو دی فقراء کن لسمی استاد چچمت پن مهربانی انتان عمراک نه لغچه جد کن کن التمازین که دی توقسی اسراف دی مجالس کنیانوک میوچه ینگ موارد کتیوت دسوگا دی چامی شوق پی اسراف بابسیک فقیر فقراء چی دیو که کمک بنا 7 लाख 8 लाख 10 लाख ساق پده ده زن پین خرچه بچه ده چی که اورو پی لحاظ بس اورو پی حساب زن چی تون تمام روشه دو اما دیگه تل بنا دی انسان لا هم عقلا هم شرعا مذمت یود یک التماشی بسیوت که درین دی ایام کنیانوک مرحوم مغفور جناب حجت الاسلام والمسلمین شیخ احمد محمدی سالگرد انسوک رگل بیوت پی ایام وفات انسوک التماس دعا عزیز مؤمنین کن لا که فاتحه گذره و مرحوم مغفور اس کافی دی مرکز میگنا احاطه میگنا زحمت اٹھائی بسید و همچنین غتان ساقی دی نماز گزاران غتان ساقی ذوی الحقوق مخصوصا گاسوچی گیا تنا ما دنیای کنرگل یودنا غتی اموات کن لا غتی ذوی الحقوق کن لفشی زره و دونا دی احاطه انلوک دی حوزه علمیه بنا تنسنا در سقفه کافی تجدید بنا سونست دیون علماء مؤمنین گنگ مسجی بسید دیان تعاون بسید کمک بسید و مخصوصا دی سکتی آشیپون دیون گنگ میں اموات کنی ارواح کن لفشی زره الى ارواح اموات المؤمنین والمؤمنات نهدي ثواب الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك قاضي الحاجات. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم واغفر لهم. اللهم ارفع درجاتهم عندك في أعلى عليين واخلف على أهلهم في الغابرين. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم حفرة من حفرات النيران. اللهم احشرهم مع محمد وآله الطيبين الطاهرين. آمين. اللهم ارحمهم وارحمنا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. بر محمد وآل محمد صلوات.